سلام بچه ها، من هایزنبرگ هستم و اگه دفعه اولیه که دارین کانال یوتیوب من رو دنبال میکنین، فراموش نکنین حتما کانال رو سابسکرایب کنین و زنگوله رو هم حتما فشار بدین تا در جریان ویدیوهای جدید قرار بگیرین. امروز قراره بپردازیم به راهکارهایی که تعداد فالوورهای شما رو توی محیط استریمتون افزایش میده. با من همراه باش. ولی خب بگم ببین این اسکیلا هست، این مثلا اون سیستم تاراندازی رو خیلی روونتر میکنه و مثلا خب قبل از هر چیزی من با یه مقدمه شروع کنم. ممکنه برای خیلی ها سوال بشه که شمایی که من این لحظه موبایلم هم سایلنت کنم، برای شمایی که دارین این ویدیو رو میسازین، یعنی در واقع من، تو چه جایگاهی قرار داری که داری یه همچین آیتمی رو میسازی؟ بذار من یه توضیح راجع به تاریخچه استریم خودم بهتون بدم. ببینید من تو تقریبا 5-6 ماه پیش، کمتر 4-5 ماه پیش استارت کردم کار استریمو، ولی از 1 ماه و 15 روز پیش به این ور بوده که تقریبا میشه گفت اون کوالیتی کامل رو داشتم و به جرئت میگم مواردی که توی ویدیوهایی که قبلی آوردم مواردی بوده که برای خودم اتفاق افتاده. یعنی من تا قبل از اینکه با این کوالیتی جدید با کپچر کارت و امثال هم بشینم استریم کنم بازخورد اینطوری رو نداشتم. تعداد فالوورام نهایت فکر کنم 100 نفر بود. ولی اتفاقی که توی 4 ماه افتاد برای من 100 نفر و نهایتا متوسط بازدید 3 نفر که اونم به واسطه برگزاری تورنمنت بود، توی 1 ماه و 2 هفته تبدیل شد به 320 نفر. یعنی تقریبا مسیری که طی 4 ماه رفته بودم با 2 برابر همون کیفیت رو توی 1 ماه و 20 روز رفتم. که خب من دارم این چیزها رو شیر میکنم و برای خیلی هایی که تازه استارت کردن، چون کاملا یه حسیه که گذروندم و قابل درکه. وقتی تعداد متوسط ویو از 2 نفر یهو میشه 5 نفر، خب خیلی فرق میکنه. یا تعداد فالوور از 30-40 نفر یهو بشه به 100 نفر، یا حتی آدم بتونه تویچ افیلیت بشه. خب همه این آیتما دست به دست هم میده تا انرژی استریمر خب خود به خود افزایش پیدا کنه و آیتم های دیگه ای که حالا از سابسکرایب شدن و دونیت شدن هم همینطور. بریم سراغ جریان چجوری فالوور خودمون رو افزایش بدیم. من این مقدمه رو گفتم که بگم اطلاعاتی که دارم میدم یه سری تحقیق اینترنتی بوده که حالا توی یوتیوب و امثال هم انجام دادم از استریمرهای بزرگتر و یه بخشی هم تجربه شخصیه که برای من کارساز بوده، امیدوارم برای شما هم کارساز باشه. من امروز قراره که توی 5 تا موردی که به افزایش تعداد فالوورهای شما کمک میکنن رو توضیح بدم. به همین دلیل هم میریم سراغ شماره 1. تو شماره اول بحث اجرای قویه. ببینین من خیلی خودمونی حرف بزنم، من دیدم خیلی از بچه‌هایی که تازه استریمو شروع میکنن موقع بازی اینطوریه. آره رفت نیومد، نمیدونم چرا نمورد، بعد حالا در حین اجرایی و یه نفرم چت میکنه، مثلا چت این طرف چت رو میخونه، حالا دوربین اینجاست، آره باشه دلم. یه نفر وقتی قرار استریم شما رو نگاه کنه انتظار یه اجرای قوی داره. خیلی وقتا شما مثلا وقتی بازی ترسناک میکنین میتونین ریاکشن فیک داشته باشین، یه بازی خنددار میکنین دیالوگ های مخصوص به خودتون داشته باشین، شاد و سرزنده حرف بزنین. وقتی با آدم ها حرف میزنین تو دوربینتون نگاه کنین، نه تو صفحه مثل یه آدم خجالتی، بگین بخندین، نسبت به شرایط بازی ریاکشن داشته باشین. در واقع یکی از دلایلی که خیلی از بیننده های شما که شاید برای دفعه اولی که دارن تویچتون رو نگاه میکنن تصمیم میگیرن شما رو فالو کنن، نحوه اجرای شماست. یعنی مدل حرف زدنتون،
اکت هایی که موقع اجرای استریم دارین، عکس العملاتون، اینکه شما ترستون، هیجانتون، خوشحالیتون، هر چیزی رو چجوری نشون میدین، با شرط اینکه خیلی مصنوعی نباشه، چون ماها خیلی چیزای مصنوعی رو هم دوست نداریم. ولی همه اینا دست به دست هم میده تا یه نفر که داره شما رو دنبال میکنه بیاد سمتتون. پس فراموش نکنید اجرای قوی خیلی مهمه. و حالا من مثالی میگم، استریم لب مثلا من استفاده میکنم، یه گزینه ریکورد داره، شما میتونین اگر اوایل کارتونه، توصیه منه، بشینین جلوی دوربین استریم نکنین، محیط بازی هم بیارین، یه بازی هم روشن کنین و به طور فرضی شروع کنین استریم کردن، بعد اون ریکوردتون رو خودتون بشینین نگاه کنین، ببینین شما به عنوان یه بیننده این چیزی که دارین میبینین جذب میکنه شما رو که پیج این آدم رو دنبال کنین یا نه. خیلی راحت میتونین تمرین رو انجام بدین و کمکتون هم میکنه. پس شماره یک، اجرای قوی. یه نکته هم بگم، این 5 تا شماره عین حلقه های زنجیرن که به هم متصلن و هر کدومش رو رعایت نکنید طبعا ضربه میزنه تو جذب فالو. نکته دوم، ارتباط قوی. منظور از ارتباط قوی نگاه چشمی و داستان دوربین و اینا نیست، نه، منظورم اینه که شما وقتی دارین استریم میکنید، من نگاه به این طرف میکنم چون معمولا صفحه چتی که میخونم اینجاست. اولا من یه ابزاری رو بهتون معرفی کنم، نرم افزارهای زیادیه که به شما اجازه میده چت موقع استریمتون رو ببینید. بعضیا با گوشیشون چک میکنن، بعضیا با یه تبلت دیگه یا هر چیز. من از این ابزاری استفاده میکنم به اسم چتی، این چت نوشته میشه، یه وای میذارین آخرش، اسمش چتیه، که لپتاپی که الان کنارم گذاشته، نه لپتاپی که استریمش انجام میشه، خیلی راحت حتی با فاصله یه متری میتونم چت همه رو بخونم. پس یه نکته خیلی مهم، این که شما در حین بازی کردن دسته کنترلر، حالا کنترلر ایکس باکس یا کنترلر هم اینجا نیست الان تو شارژه که بتونشون بدم، یا موس و کیبوردتون رو بخواید بزنید کنار، گوشی رو بردارین، بعد شروع کنید پیغام‌ها رو دیدن، یا اینکه سرتون رو خم کنید که از نزدیک ببینید کی چت کرده توی صفحه دیگه، جلوه خوشایندی نداره، مضاف بر این که شما نمیتونید تک تک چتایی که باهاتون میشه رو جواب بدید. پس یه مسئله که چرا نمیتونید جواب بدید، دلیلش هم بهتون توضیح میدم. فرض بگیرید آقای ایکس داره یه سوالی ازتون میپرسه، خب شما بجز آقای ایکس 5 تا بیننده دیگه هم دارین، خانم ایگرگ و آقای زد و امثالها، اون 5 تا بیننده دیگه نمیتونن که شما بازی رو استارت کنین، بشینن در و دیوار نگاه کنن تا شما جواب طرفو بدید. شما هم باید هوای اونایی که دارن بازی رو میبینن داشته باشین و توضیح بدین، هم باید ارتباطتون رو با این آدم حفظ کنین. این مسئله مستلزم تمرینه، یعنی من الان یه ذره بهتر شدم، اوایل یه ذره سختم بود، ولی به مرور زمان عادت میکنین که هم بازی کنین و بدونین که یا لزومی نداره همیشه تا لحظه‌ای که طرف پیغام میده همون لحظه جواب بدین. خیلی وقتا میتونین توی بریک بازی، مثلا دارین رینبو بازی میکنین، الان داره راند عوض میشه، خب یه وقفه 20 ثانیه‌ای وجود داره دیگه، اون مثلا خیلی راحت میتونین چت رو بخونین و جواب بدین. و اینکه برای خوندن راحت تر چت ها حتما از یه نرم افزاری استفاده کنین یا یه مونیتوری بغل خودتون داشته باشین که اون چت ها رو بتونین بزرگ برای خودتون بیارین، از چت بات استریم لب استفاده کنین یا OBS فرق نمیکنه، یه چیزی که یه صفحه مجزا از جایی که دارین استریم میکنین تا بتونین چت ها رو راحت ببینین. خیلی جالب نیست با گوشی این کارو انجام بدین. ببین وقتی من میگم خیلی جالب نیست، اینطوری نیست که من خودم انجام نده باشم، من با گوشی مدت ها پیغام ها رو چک میکردم، ولی انقدر بازخورد خوبی از این چتی گرفتم دیگه با گوشی چک نمیکنم. خیلی عملی، همینجوری که نشستم دارم بازی میکنم یه نگاه یه لحظه میکنم به چتم و دوباره ادامه میدم، اگه لازمم باشه یه لحظه متن رو میخونم و باز دارم اونجا بازیمو میکنم و حتی جواب طرفم میدم. پس نکته دوم بعد از اجرای قوی، ارتباط قویه. یعنی شما هر چه بتونین بهتر با مخاطبتون ارتباط برقرار کنین، اون مخاطب ناخودآگاه جذب میشه. ببینید شما قرار نیست که فقط بشین راجع بازی حرف بزنید، ممکنه راجع به اینکه امروز چه غذایی خوردین، تماهای مختلف، مثلا عید نوروز، راستی بچه‌ها عید چیکار کردین، کی عیدی چقدر گرفته، خب باید با مخاطبتون حرف بزنید. و وقتی که یه نفر وارد پیج شما میشه، حالا یکی از خصوصیات نرم‌افزار چتیو میگم، گوشه بالا سمت راست نشون میده که فلانی وارد پیجت شده، فرضاً همین مسئله کمک میکنه که طرف شاید روش نمیشه حرف بزنه، شما خیلی راحت اسمشو صدا میکنین، میگین فلان آیدی که اومدی خیلی خوش اومدی و امیدوارم مثلا از محیط استریم خوشت بیاد، اگه دوست داری سوالی صحبتی حرفی هم داری راحت بزن. یا یه نفر یه سوال میپرسه کسی بهش جواب نمیده، خب اینا همش تاثیر میذاره. مضاف به اینکه استفاده از مودریتور توی ارتباط قوی هم کمک میکنه، یعنی شما به عنوان یه استریمر باید حتما محیط چتتون مودریتور داشته باشه،
این مودریتورها کمکی که میکنن بهتون اینه که اگه شما درگیر بازین و طرف یه سوال ازتون میکنه و شما نمیتونین جواب بدین ولی جوابش رو اونا میدونن، مثلا چه روزایی استریم میکنین، خیلی راحت بهش میگن ساعت و تایم روزا رو و اون مخاطب در واقع چی شد اینجا به حضور شما عرض کنه زینم سکنه به چیزی رفت توی موها، اصلا رشته کنام از ذهنم پرید. آها مخاطب معذرت میخوام اینجا هم کات نمیکنم که کاملا ویدیو طبیعی باشه. مخاطب شما وقتی ببینه جواب داده میشه بهش و مثلا به سوالش به حرفاش توجه میشه، خب ناخودآگاه میمونه و دنبال میکنه، میگه اینجا رفتم دارم بازی میبینم، خیلی اطلاعات هم ممکنه بدن. پس مورد دوم ارتباط قوی، مورد اول چی بود؟ اجرای قوی. من یادداشت کردم اینجا دونه دونه بهتون توضیح میدم. آها این خیلی مهمه، این در ادامه ارتباط قویه ولی مربوط میشه به نرم افزارهای جانبی مثل چتی. استفاده از بات هایی مثل نایت بات یا وایز بات نمیدونم، این مورد سومه. استفاده از نرم افزارهایی که محیط ارتباطی شما رو ارتقا میدن به طور کلی هر چیزی. این شامل چند تا چیز میشه. خیلی از بچه‌هایی که رو کنسول استریم میکنن میگن چرا کپچر کارت بگیریم، چرا استریم لب بیایم استریم کنیم، چرا او بی اس بیایم استریم کنیم. دلیلش اینه که وقتی یه نفر من رو فالو میکنه با یه چیزی مثل استریم لب خیلی راحت متوجه میشم، چون وسط صفحه آلارمش میاد، نه تنها واسه من میاد، واسه بیننده ها هم میاد، واسه اونی که فالو کرده هم میره که فلانی فالو کرد. و یه نفر وقتی مثلا یه اکتی روی پیج شما داره مثل فالو کردن، هاست کردن، همه این جریان ها تأثیر میذاره روی حتی آیتم دونیت کردنش، ممکنه بیت بخواد بده، ممکنه بخواد سابسکرایبتون کنه. وقتی یه بیننده میبینه آقا کسی که یه حرکتی برای کانال انجام میده مورد توجه قرار میگیره تأثیر میذاره، یا یه نفر هنوز فالو نکرده، بحث ما هم تعداد فالووره دیگه، ممکنه بهتون بگه خب استریم لب اینا که طرف که فالو میکنه نشون میده به همون چه فرقی میکنه، چه فایده ای داره. اولا بگم کسی که شما رو فالو میکنه اگه بهش توجه بشه فالوور نگه میداره، اگه نه و مثلا انگار نه انگار که فلانی شما رو فالو کرده اون که شما رو راحت اون فالو کنه. پس لزوما اینکه یه نفر تیک بزنه رو دکمه فالو ضمانتی مبنی بر این نیست که حتما این آدم ما رو فالو نگه داره، اما آدمی که ما رو فالو میکنه با یه چیزی مثل استریم لب داریم کار میکنیم، آلارمش میاد وسط صفحه و همون موقع ازش تشکر میکنیم، خب طبیعیه که این آدم خوشش میاد از این جریان و بیشتر ترغیب میشه پیج رو دنبال کنه تا اینکه آن فالو کنه. از طرف دیگه یه سری سایت ها هست مثل نایت بات تی وی یا ویز بات تی وی، اینها بهتون کمک میکنن که محیط چتتون هم یه خورده قشنگتر و جذابتر باشه. ببین من قبلا توی ویدیو قبلی گفتم شما برای ارتباط بهتر با مخاطبینتون احتیاج به سوشال مدیا دارین، یعنی فقط نمیتونین با توییچ با مخاطبتون ارتباط داشته باشین. محیطایی مثل اینستاگرام و تلگرام توی ایران خیلی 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 عالین، ولی خب شما اگه بخواید که اینستاگرام و تلگرامتون رو مدام وسط بازی واسه برای طرف تایپ کنید کار سختیه. یکی از راهکارا استفاده از وبسایت‌هایی مثل نایت بات تی وی یا ویز بات. اینا کارایشون چیه؟ شما تو قسمت تایمر این سایت‌ها که میرین، اولا که لاگین کردنش خیلی راحته با مثلا توییچ یا یوتیوب یا هر محیطی که استریم می‌کنید که روی این سایت‌ها کار می‌کنه، آپاراتش کار نمی‌کنه. مثلا توییچ لاگین می‌کنین و با آیدی شما لاگین میشه و به صورت یه آیدی مودریتور به صورت خودکار توی محیط چت شما اکتیو میشه. و هر موقع که دیدین دی اکتیو خیلی راحت میتونین تو محیط چتتون بزنین /mode night، معنی واسه نایت بات رو دارم توضیح میدم، و اینتر کنید نایت باتتون عملا اکتیو میشه. ولی هر دفعه لاگین کنین توی خود نایت بات و خودکار بیاین توی قسمت تو با آیدی توییچتون لاگین کنین توش کاملا کار میکنه. یه قسمت داره به اسم تایمر، شما خیلی راحت میتونین از طریق بخش تایمرش یه سری لینک های مربوط به خودتون مثل لینک دونیتتون، مثل لینک اینستاگرامتون، مثل لینک تلگرامتون، یا هر لینک مثلا اسپانسر اگه دارین لینک اسپانسرتون تو مدت زمانهای مشخص توی محیط چتتون بذارین. شما دارین بازیتون رو میکنین، بیننده هم داره میبینه، شاید باهاتون هم چت بکنه، بعد یهو یه لینک میاد که اگه میخوای اینستاگرام منم داشته باشی این لینکشه. خب خیلی از آدمای دنبال کننده شما دوست دارن کارهای شما رو ببینن. حالا من تو بخش اینستاگرام کامل توضیح میدم اینستاگرام چه دردی میخوره. طرف میاد اینستاگرامتون رو فالو میکنه خیلی راحت، یا وسط بازی این نفر میپرسه
کانال تلگرام هم داری؟ یا مثلا وقتی استریم میکنی کجا اعلام میکنی؟ شما میگی که من توی اینستاگرام هم استوری میذارم، تو کانال تلگرام هم اعلام میکنم. میگه من مثلا اینستا ندارم، کانال تلگرام داری؟ میگه آره. میگه خب میشه کانال تلگرام رو بری؟ شما نمیتونیم باز کنترلر رو یا مثلا موس و کیبورد رو بزنیم کنار، حالا شروع کنیم کانال تلگرام نوشتن. همین سایتی که بهتون گفتم نایت با تی وی بخش کامند داره، شما میتونید یه کامندی تعریف کنید، یه دستوری تعریف کنید که معمولا رایجه با علامت تعجب تلگرام، علامت تعجب اینستاگرام، علامت تعجب یوتیوب یا امثالهم کامند رو تعریف کنه. خیلی راحت به طرف میگی کامند چیزو بزن، بزن تو محیط چت، بزن علامت تعجب تلگرام، طرف بزن علامت تعجب تلگرام، اینتر میکنه، لینک تلگرام شما اونجا میخوره. پس مورد سوم استفاده از نرم افزارهاییه که کمک میکنه به شما برای توجه بهتر به مخاطبی که اومده و خیلی با محیط شما آشنا نیست و همین مسائل باعث میشه این آدم ترغیب بشه اگه فالو کرده شما رو دنبال کنه و فالو نگه داره شما رو، و اگر هم هنوز فالو نکرده بیاد و شما رو فالو بکنه. این پس فراموش نشه. این مورد سومی که میگفتم به صورت زنجیروار به هم وصله به خاطر همین جریانه. یعنی ما توی هر بخش یه چیزی رو توضیح میدیم که بخشش تو بخش قبلی مونده. مثلا الان برای شماره 4 می‌خوایم اینستاگرام رو توضیح بدیم که اگه دقت کرده باشین تو بحث نایت بات یه بخشش مون. میریم سراغ من این میکروفون رو اینجا زدم کلاً یقم کج شده به این سمت. اوکی یه درسو. به حضور شما عرض کنم اینستاگرام. ببینید یه نکته هم بگم، ما هر چی جلوتر میریم موارد اهمیتش بیشتر میشه. اینستاگرام شدیداً توی جذب فالوور برای شما تاثیر داره. چرا؟ برای اینکه تعداد یوزرها و استفاده کننده های اینستاگرام توی ایران، چون ما بحث ما استریمرای ایرانی، به مراتب بیشتر از محیط توییچه. یعنی اگه مثلا من خودم مثال بزنم، من پیج اینستاگرام هم 1250 تا فالوور داره ولی توییچ هم 320 تا. خب این راجع بقیه هم صدق میکنه. یعنی وقتی نگاه میکنی میبینی فالوورت اینستاگرام بیشتر از توییچته. اینستاگرام میتونه یه پل ارتباطی باشه. شما وقتی پیجتون از حالت شخصی تبدیل کنید به حالت بیزینسی، جدا از فیدبک هایی که در طول هفته بابت پستاتون و این قصه ها میگیرین، خیلی راحت میتونید یه لینک به عنوان مثلا حالا کانال توییچتون توی قسمت بایوتون بذارین. هر موقع استریم دارین استوری کنین که استریم شروع شد، لینک تو قسمت بایو. اگه از 10000 نفر تعداد فالوورای اینستاگرامتون رد شد، خیلی راحت این جریان لینک رو بکش بالا، میتونین اضافه کنین و طرف خیلی راحت سفر رو بکشه بالا و وارد توییچتون بشه. مخاطبی که از طریق چیز اینستاگرام شما رو دنبال می‌کنه، چون خیلی‌ها فراموش می‌کنن تیک نوتیفیکیشن توییچ رو فرضاً بزنن یا یوتیوب رو، فرق نمی‌کنه. و اینستاگرام یه هست دیگه هم که داره، شما امروز استریم می‌ریم فرضاً، یه نفرم هست بارها و بارها از شما شنیده که استریم می‌ذاری، حالا یا نمیدونه استریم چیه یا میگه خب حالا بابا استریم اینم یه چیزی مثل بقیه است، ولی شما این آدم رو می‌تونید ترغیب کنید بیاد و توییچ شما رو ببینه. چه جوری؟ شما امروز استریم می‌رید 3 ساعت 4 ساعت بعدن میایین پارت پارتای مختلف استریمتون یادتونه دیگه که مثلا اینجا وقتی فلانیو میکشتم یه اتفاق بامزه افتاد، یا اینجا خیلی ترسناک بود، اینجا چقدر جالب بود. اون قسمت ها رو ضبط میکنی، حالا هر ادیتی که میخواین روش میزنین به صورت یه هایلایت یه دقیقه دو دقیقه یا سه دقیقه بسته به میل خودتون و مدت زمان از ویدیو استریم خودتون میذارین توی پیجتون، در واقع پیج اینستاگرامتون، و خیلی از مخاطبای شما از طریق پیج اینستا و ویدیوهای کوچیک یه دقیقه‌ای میتونن جذب بشن برای اینکه بیان و استریم شما رو ببینن. پس اینستاگرام یکی دیگه از محاسنش جدایی از اینکه موقع اینکه استریم دارین شما میتونید اطلاع رسانی کنید و بقیه بیان توی استریمتون، خیلی از آدما رو میتونید ترغیب کنید که بعدها بیان استریم رو ببینن. یعنی خیلی ها میخوان ببینن کی شروع میشه بیان، خیلی ها تمایل ندارن بیان، ولی ممکنه با هایلایت هایی که شما میذارین ترغیب بشن که بیان. فرضاً بگین یه بازی جدید میاد، شما میخواین به خیلی ها بگین آقا این بازی جدیده رو من دارم استریم میکنم، مثال واسه خودم میزنم، مطمئن نیستم ولی فکر نکنم توی ایران استریمری زودتر از من بازی رد دو استریم کرده باشه، به خاطر بحث رژیون و منطقه‌ای من در حالی که همه منتظر بودن ساعت 7 صبح بشه و بازی ردت بیاد، من اگه اشتباه نکنم ساعت 3 شب داشتم استریم میکردم بازی ردت، یعنی تقریبا 4-5 ساعت قبل از اینکه بازی بیاد، و دقیقا ساعت 3 و 4 شب که نصف شب بود من متوسط 10 تا بازدید داشتم.
یعنی ماکسیمم اون تایم فکر کنم 16 17 نفر شد، ولی همیشه 10 نفر بودن نصف شب، تایمی که به ندرت مثلا بچه‌ها برای دیدن استریم بیدارن، ولی تو اون تایم خیلی ها بیدار بودن و نشستن و لایوش رو دیدن. حالا فرض بگیرید شما یه بازی میاد تو همچین شرایطی، داری زودتر از همه استریمش میکنین یا میخواین سریع این بازی که جدید اومده رو گیم پلیش رو بذارین؟ اگه قرار باشه فقط توی توییچتون شروع کنیم، کی میفهمه که شما شروع کردین به جز فالوورها و دنبال کننده هاتون؟ اما یه سری آدما هستن شاید اصلا توییچ رو خیلی تمایل ندارن ببینن، ولی سریع همچین حالتی بازی رزیدنت اویل ریمیک جدیدش داره تو 2019 میاد، طرف قدیمی باز اویل و همه نسخه‌هاشو بازی کرده، علاقه داره، بعد میخونه که فلانی امروز استریمشو داره میذاره و مثلا بازی تازه ریلیز شده، منم که ندارم، برو ببینم گیم پلیش چه جوریه. کجا اطلاع رسانی میکنید؟ اینستاگرام یکی از محیطایی که خیلی قوی میتونه برای اطلاع رسانی محتوایی که شما قراره توی استریمتون انجام بدین بهتون کمک کنه. پس این نکته فراموش نکنید. و به حضور گلتون عارضم که این در خصوص اینستاگرام مورد چهارم بود و یه ذره خسته شدیم و مورد آخر خیلی مهمه. بریم با همدیگه دو تا از بخشای رادیو هایزنبرگ رو ببینیم و برگردیم، خستگی شما در بره، بریم سراغ مهمترین آیتمی که امروز میخوام راجع بهش حرف بزنم. بریم ببینیم چه جوریه. سلام، حالتون چطوره؟ ارتباط بادمجون با گیم. یکی از خواص بادمجون اینه که میتونه شما رو از یک کله آناناسی که هر روز به خاطر قیافه جذابتون باید کفاره بدین تبدیل کنه به یه ملیجک جیکول که کلی هم طرفدار داره. اول از همه اسمتو میذاری بادمجون تا هر کی اسمتو شنید یاد هر چیزی بیفته به جز بادمجون. بعد یه صنعتی رو انتخاب میکنی که بادمجون هیچ ربطی بهش نداشته باشه، به عنوان مثال گیم، و بعد از اون شروع میکنی برای همه گیمرها و استریمرها کلیپای بادمجونی ساختن. به هر حال لذتی که توی بالا رفتن از بادمجون دیگران، معذرت میخوام، نردبون دیگران هست، توی هیچ چیز دیگه ای نیست. از همین جای سلام میکنم خدمت تمامی ملیجک های آناناس نشان و خسته نباشید میگم به خاطر زحمت ایجاد این همه محتوای بادمجونی. خسته نباشید دلاور، فقط به زندگیت سخت نگیر، چون زندگی مثل بادمجونه، بم میمونه که آفت نداره و تر و تازه است، باید بخورش. در آخرم خوبه که یه سری ها هستن که ارتباط گیم و بادمجون هر روز به ما نشون میدن. رادیو هایزنبرگ. سلام بچه ها، بالاخره اومدیم به کلاس یوتیوبرا کول گیمرم که قایبه. خب بچه خودتون معرفی کنین. سلام. یو گایز، چطورین بچه‌ها؟ آریا کوکسا هستم. خیلی نمی‌تونم اینجا بلند بلند حرف بزنم و سر صدا کنم، و بیشتر باید با اکسپرشن‌های صورتم احساساتم رو نشون بدم. دخترها هم مزمه باید به دخترها اهمیت میدن. سلام بچه‌ها، چطورین؟ تاکسی گرل هستم. سلام رفقا، من ادکسام. خیلی خری، منم صبح تا شب یکی میلیونی بیان فوشم بدن دیگه قاطی میکنم، ولی تویی که مثلا به قول معروف هنرمندی باید شعور داشته باشی گوسفند. دیگه چیکار کنم بچه؟ بله، میبینید که موتور ماشین یعنی خاک بر سر سایپا. جنگ جهانی دوم مال کیه؟ یه چیزی بین جی تی ای و ویچره. یا ابوالفز دیدید ماشاءالله، دیدید ماشاءالله، رسما دیوونه خونه است. من میرم تو کلاس استریمرا فعلا بچه‌ها. با رادیو هایزنبرگ همراه باشید. خب سلام مجدد، من هایزنبرگ هستم با ویدیویی در خصوص راهکارهایی برای افزایش تعداد فالوور توی محیط استریم در خدمتتونم. تا الان 4 مورد رو بررسی کردیم که شامل اجرای قوی، ارتباط قوی، استفاده از نرم افزارهایی که به ارتباط مؤثر شما کمک میکنه و همینطور اینستاگرام پرداختیم و الان قرار راجع به مورد آخر صحبت کنیم. قبل این جریان بچه‌هایی که تازه با رادیو هایزنبرگ آشنا شدن که توی وله قبلی با هم دیدیم، اگه نظری، فیدبک چیزی دارین در این خصوص بهم بدین. رادیو قرار نیست صرفا طنز باشه، ممکنه اطلاع رسانی هم در خصوص گیم‌های جدید باشه، ولی حتما راجبش برام بنویسین. اینم سراغ مورد آخر که مهمترین حلقه زنجیریه که امروز توضیح دادم. یعنی این 4 موردی که قبل از این توضیح دادم مهم بودن، ولی این مهمترین آیتمه و اونم چیزی نیست جز بحث تبلیغات. من قبلا هم توی ویدیوهای قبلیم توضیح دادم که شما باید نگاهتون تو ابتدای کار، یعنی در واقع شروع استریم باشه که باید یه مقدار پول براش خرج بکنید تا کارتون شکل بگیره. شما فرض بگیرید یه کارخونه‌ای دارین که فرضاً این کنترل تلویزیون رو تولید می‌کنه. حالا بیا کنترلر ایکس باکس مثلا، و کیفیت محصول شما خیلی خیلی عالیه،
ولی شما شبکه فروش ندارین، بازاریاب ندارین، تبلیغات نمی کنین جایی و فقط منتظرین یه نفر بیاد از اون روستای دور افتاده رد شه که شاید محصول شما رو بخره. خب طبیعی شما فروشی نخواهید داشت. دقیقا مثل جریان استریم کردنه. شما ممکنه کوالیتی داشته باشین، اجراتون خیلی قوی باشه، نرم افزار داشته باشین و و و اینستاگرامتون رو درست کرده باشین، همه ی آیتما رو رعایت کنین، ولی شما 200 تا فالوور دارین و هیچ تبلیغی نمی‌کنین. وقتی تبلیغ نمی‌کنین بیننده هاتون محدود میشه به اون تعداد آدمی که شما رو فالو کردن، یا نهایتاً جسته و گریخته دهن به دهن از این ور اون ور اسمتون رو شنیدن و اومدن و دنبالتون کردن. ولی کافیه شما تبلیغ کنین. تبلیغات توی پیج‌های مرتبط بگین، من یه ریالم پول از هیچ کدوم از اینا نگرفتم، الان دارم اسمشون رو میبرم. اینجا جاهاییه که من خودم هزینه کردم و جواب گرفتم. حالا بعضیاشون یکی دو بار، بعضیا بیشتر کمتر، ولی متداوم بوده. یکی بعضیشون هم هنوز مثلا تو فکرم اینه که باشون همکاری کنم، یعنی لزوما هر کیو که اسمم میبرم باش کار نکردم، ولی اونایی که کار کردم اون میگم. ببینیم اول از همه این که شما اینو در نظر بگیرید، پیجای مرتبط به گیم میتونه پیج استریمرها و یوتیوبرها باشه، میتونه پیج مربوط به گیم باشه، ولی فرق بین پیجی که بالای 10000 تا فالوور داره با پیجی که زیر 10000 تا فالوور داره. پیجایی که بالای 10000 تا فالوور دارن اگه شما تبلیغ تو استوری بگیرید قابلیت لینکو بکش بالا دارن، یعنی پیجای بالای 10000 تا تبلیغات استوری گرفتن ازشون خیلی خوبه، چون عموماً ما حوصله نداریم بریم بیو رو نگاه کنیم فلان، میتونی مثلا یه ویدیو 15 ثانیه آماده کنی که طرف ترغیب بشه اون ویدیو رو بکشه بالا و بیاد بره توی محیط تویچ، یوتیوب یا محیط استریم شما، میکسر، چه میدونم هر جایی که هست بره و ببینه. اونایی که زیر 10000 تا طبعا پست اینستاگرامی خیلی بهتره، این بازخوردیه که خودم گرفتم. ولی ما خیلی از بچه‌ها هستن، مثلا من یه سینا نامیه تو گروه ایرانیان استریمرز، با هزینه خیلی کم فکر میکنم استوری برای 24 ساعت 5000 تومان پول میگیره تبلیغات میکنه، ولی پیجش هم فکر کنم 7500-600 تا فالوور داره، ویو به نسبت خوبی هم داره، یعنی اون 5000 تومانه یه بازخورد مشخصی هم آدم میگیره که ببینه چه جوریه. ولی پیجایی مثل هتل گیم، کول گیمر، یوسف، نمیدونم گیم سافت، زوم جی، پردیس گیم، استریمرها مثل تاکسی گل، مثل سکشات، مثل فرشاد سایلنت، مثل آریا کوکسه، حالا من خیلی از بچه های دیگه حضور ذهن ندارم. خب اینا اوکی هن، یعنی مثلا تو یوتیوبرها میا مثلا. و یه نکته بهتون بگم، ممکنه بگید که آقا من مثلا 100 بار به سکشات پیغام دادم جواب نداد، چون حرفو شنیدم. اگه محمد اگه دارین گفامش نو ملت شاکیان که جوابشون نمیدی یزدی باشه هم سلام، من بگم من خودم شخصا فکر کنم بعد یه ماه و نیم محمد جوابمو داد و طبیعی هم هست، یعنی یه پیج اینستا یه عالمه پیغام میاد. حالا یا من خودم همین الان که 1400-500 تا فالوور دارم توی اینستاگرام و خیلی هم تویچ هم روش نکرده، در طول روز مدام دارم پیغام دریافت میکنم. حالا من تصورشو میکنم یه نفر 10 برابر من فالوور داره، هم توی تویچش هم توی اینستاگرامش، خب حجمه این پیغام ها 10 برابر میشه و یه تصور بعدی که راجع به مخاطب وجود داره و نمیتونیم کارش بکنیم اینه که مخاطب شما فکر میکنه خودشه به شما پیغام داده، اون فکر نمیکنه خودشه با یه عالمه دیگه آدم که ریختن سر یه نفر و اون یه نفر نمیتونه جواب همه رو بده. وقتی یه بار جوابشو نمیدین، دو بار نمیدین یا خیلی سریع رد میشین، طرف میگه دعا کن اینم اون روز که فالوور نداشت با ما حرف میزد الان فالوورش زیاد شد مثلا جواب ما رو نمیده، هر کی اینطوری نیست. ولی خب خیلی از مخاطبینتون اینو متوجه نمیشن. در نظر بگیرید اگه پیغام میدید به سیک شد جواب نمیده، به خاطر حجمه پیغامایی که براش میاد. مثالی میگم، حالا میگن آره از سیک شد پول گرفت، نه آقا من بچه یزده خشم اسمشو ببرم، بعد بعضی ممکنه یه اصطلاح دیگه به کار ببرن، دارم مثال میزنم. ولی مثلا یوسف کول گیمر من میتونم بگم سریعتر از بقیه همیشه جوابمو داده خودش. و معمولا استریمرها و یوتیوبرها، حالا چون یوسف کارهای طنز هم میکنه کول گیم یا هتل گیم که کارهای پادکست و خبری میکنه، اینا خیلی سریع است. اگه اشتباه نکنم ارشیا بود اسم مدیریتور هتل گیم، اینا خیلی خوب جواب میدن. ولی مثلا آریا کوکسر یا چه میدونم سیک شاد یا امسالو هم بقیه استریمرها، تاکسی گل، اینها اگه باشون لینک ارتباطی مشخصی نداشته باشین خیلی به سختی
پیش میاد که جواب بدن. در اصلا ناامید نشین، پیج زیاده، گیم سافت، زومجیه، چه همه اینا قیمتاشون متفاوته، از استوری 6 ساعته 25000 تومان، 9000 تومان، 10000 تومان، 12 ساعته، از من 5000 تومان تا 1 میلیون تومان این رنج عدد برای تبلیغات توی محیط اینستاگرام دیدم. و این یکی از راهکاراشه. خب ممکنه بگین آقا ما پول تبلیغات خیلی زیاد میشه، یا مثلا دوست داریم یه مدل دیگه کار کنیم، چه راهکار دیگه هست؟ گیوه وی دادن به مناسبت های مختلف، مثلا 5000 تایی شدن، 10000 تایی شدن، یوتیوب 500 تایی بشه، چه میدونم اون تویچ بشه 1000 تایی، اینا دست خودتونه. گیوه وی دادن که در واقع یه هدیه ایه که به قید قرعه میدین به مخاطبینتون. اونایی هم که دارین این ویدیو رو میبینین، ما الان 99 نفر الان دارم چک میکنم، داره میرسه به 100 نفر یا نه؟ یه رفرش بزنم. کماکان 99 نفر سابسکرایبر داریم، یه نفر دیگه سابسکرایبر اضافه بشه دقیقا ما 100 نفرمون اوکی شده. و ما همین الان یه گیوه‌وی 10 دلاری داریم که ویدیوش هم توی کانال یوتیوب هست، اگه دارین ویدیو رو میبینید بعدا میتونید برید توی اون ویدیو هم نگاه کنید. البته زمانش محدود، فکر کنم تا هفته دیگه است، چون 2 هفته زمان براش گذاشته بودم که حالا به قید قرعه 10 دلار چیز میدادیم، به حضور شما عرض کنم گیوه‌وی میدادیم. گیوه‌وی دادن خودش ترغیب میکنه آدما رو بیان سراغتون، جایزه دادن این مدلی، برگزاری تورنمنت، ورودیه مثلا نفری 5000 تومان عددی نیست که خیلی ها ندن، میتونین حتی مثل من اولین تورنمنت هم کاملا مجانی برگزار کردم و اون جایزه‌ای که میتونستم گیوه وی بدم و گذاشتم جایزه مسابقه و برای در واقع تیم اول مسابقه در نظر گرفتم. من حتی تو اولین تورنمنتی که برگزار کردم که با همون تورنمنت هم که برای رینبو بود افیلیت شدم، اومدم برای بیننده های استریم هم به قید قرعه جایزه گذاشتم که خب باعث شد تقریبا فکر کنم متوسط 23 4 5 نفر، میکروفون رو باید بذارم این طرف، به حضورتون عارضم که بیان و استریم رو ببینن. یعنی در واقع هزینه کردن توی پیجای مختلف نیست که تنها راه تبلیغات شماست. اینم فراموش نکنید که تبلیغات هزینه نیست، یه جور سرمایه گذاریه، ولی اینو در نظر بگیرید توی این کار برای جذب فالوور اون مواردی که گفتم هست مورد آخر خیلی اهمیت داره. من تو ویدیو قبلی هم توضیح دادم اگر نمیتونین هزینه کنین برای استریم، وارد مقوله استریم نشین. و در آخر این نکته رو بگم، اینو همیشه تای ویدیوام راجع به استریم گفتم، بازم میگم، خیلی ها میان و فقط ظاهر قضیه رو میبینن که اوکی فلانی نشسته جلو سیستمش داره بازی میکنه و تپ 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 داره دونیت میشه، چه باحال منم برم این کارو بکنم، در که فقط ظاهر قضیه است. پشت صحنه چه اتفاقاتی میفته تا یه استریمر از یه لولی برسه به یه لولی، از اون لول رشد کنه، از پولی که برای تبلیغات میره، از اینکه باید خودش بشینه ویدیو ادیت کنه، هایلایت بسازه، تنظیمات OBS. مثلا من همین چند وقت پیش تنظیمات OBS هم عوض کردم و شده حالا این چیز جدیدی که میبینید با رنگ تم شکلاتی و برای کریسمس. ولی تصمیم نشدم انقدر زود چنج بدم، دلیلش این بود که من داشتم تست میکردم که برای کریسمس چه تمی استفاده کنم، نمیدونستم و یکی از تمایی که دست کردم کل تنظیماتم پاک شد و یه تم جدید اومد. خب بلد نبودم، گفتم خب حالا دیگه شده دیگه، شروع کنم عوض کردنش. خود همین قضیه یه ساعت زمان برد. خیلی وقتا پیش میاد مثلا سر همین الان ویدیویی که الان نشستم و دارم برای شما درست میکنم همینطور. پس خواهشن تو اختتامیه حرفم میخوام بهتون بگم که اینو در نظر بگیرین که ظاهر قضیه اینه که این نفر نشسته و داره فقط بازی میکنه، ولی باطن جریان و چیزی که پشت صحنه وجود داره واقعا یه پروسه وقتگیر و در یه جاهای هزینه برم هست. پس وقتی میخواین وارد این جریان بشین، اسبتون رو زین کنین و با تمام قدرت واردش بشین یا اصلا واردش نشین، چون سرخورده میشین و ممکنه همین سرخوردگی باعث بشه یه روزی که شاید توانایی مالی و انرژیش هم داریم دیگه هیچ وقت نیاین سمت جریان استریم. در هر صورت امیدوارم که از این ویدیو هم خوشتون اومده باشه. اگه نحوه اجرامی محتوایی که ارائه کردم ایرادی مشکلی چیز داشت، حتما با هم در میون بذارین. کامنت ها و در واقع نظرات شما، فیدبکی که به من میده از طرف شما، باعث میشه که خیلی بهتر کارهای بعدی ما ارائه بدم. امیدوارم روز خوب یا اگه دارین شب میبینید شب خوبی داشته باشین. من هایزنبرگ هستم و خدافظ.